سلام دوستان، تو این ویدیو میخوایم کتاب استبداد نوشته آقای تیموتی اسنایدر رو به شما معرفی کنیم و بگیم که چی میشه جوامعی که انقلاب کردن و دارای دموکراسی هستن به سمت دیکتاتوری حرکت میکنن و این جوامع چه کار باید کنن که در دام استبداد گرفتار نشن. نویسنده کتابش رو با این استدلال شروع میکنه که آقا ما باهوشتر از مردم زمان آلمان نازی و یا شوروی استالینی نیستیم. تو آلمان هیچ کس تصورش رو نمی‌کرد که دچار گرفتار استبداد هیتلر بشه و در شوروی هم هیچ کس این تصور رو نمی‌کرد که استالین با اون شعارهای عدالت‌خواهانش تبدیل به این جنایتکار بشه و اون جنایت‌های وحشتناک رو تو شوروی انجام بده. و نویسنده این نکته رو بیان میکنه که همه جوامع ممکنه دچار استبداد و دیکتاتوری بشن و 20 توصیه برای مبارزه با دیکتاتوری و استبداد در کتابش بیان میکنه. تو این ویدیو ما چند توصیه از این 20 توصیه رو براتون بیان میکنیم و اگه علاقه من بودید میتونید بقیه توصیه ها رو در داخل کتاب مطالعه بفرمایید. بریم سراغ توصیه ها. شماره 1: پیشاپیش اطاعت نکنید و سرسپرده نباشید. فرض کنید شما طرفدار حزبی هستید و حزب شما در انتخابات پیروز میشه و قدرت رو به دست میگیره و این نباید باعث بشه که شما دید انتقادیتون رو کنار بذارید و نسبت به خطاهایی که حزب شما انجام میده بی تفاوت باشید و این اتفاقی بود که در زمان آلمان نازی افتاد. نازی ها بعد از پیروزی در انتخابات یهودیان رو مجبور میکردن که خیابونها رو تمیز کنن و با این کارشون میخواستن یهودی‌ها رو تحقیر کنن، ولی مردم عادی نسبت به این ظلمی که به یهودی‌ها میشد بی‌تفاوت بودند و همین بی‌تفاوتی مردم باعث شد که طرفدارای حزب نازی فراتر برن و در یک اقدام هماهنگ در یک شب به تمام مغازه‌ها و خونه‌های یهودی‌ها حمله کنن و اموال اونا رو غارت کنن. حتی همسایه به همسایه رحم نمی‌کرد. هیتلر وقتی که قدرت رو در آلمان به دست میگیره هیچ وقت فکر نمی‌کرد به این راحتی بتونه یهودی‌ها رو قتل عام کنه و اموالشون رو تصاحب کنه، ولی بی‌تفاوتی مردم این امکان رو به هیتلر داد. دقت کنید که سرسپردگی و اطاعت بیچون و چرای شما از یک حاکم باعث میشه اون حاکم به یک دیکتاتور تبدیل بشه و این دیگه راه برگشتی نداره و دیگه شما نمیتونید از شر دیکتاتور خلاص بشید. شماره 2: از نهادهای مردمی دفاع کنید. درسته کارکرد نهادهای مردمی اینه که از مردم در مقابل زورگویی حکومت دفاع کنند، ولی خود این نهادها هم آسیب پذیر هستند و نیاز به حمایت مردم دارند. مثالش هم همون زمان آلمان نازیه. نازی ها تو روزنامه هاشون به شدت یهودی ها رو تهدید میکردن، ولی یهودی ها تصور میکردن که آقا نهادهای مردمی از ما در مقابل این نازی های تازه به دوران رسیده دفاع خواهد کرد. وقتی نازی ها به قدرت رسیدن شروع کردن تک تک این نهادها رو حذف کردن و مردم هم از این نهادها حمایت نکردن و وقتی سراغ یهودیان اومدن که دیگه نهادی نبود که از یهودیان دفاع کنه. پس اگه شما در جامعه دموکراتیکی زندگی میکنید و این نهادها فعال هستن، شما باید به شدت از این نهادها دفاع کنید. این نهادها شامل روزنامه‌های مستقل، رسانه‌های مستقل، سایت‌ها، قوه قضاییه مستقل و غیره میشن، NGO ها. پس تا میتونید از نهادهای مردمی دفاع کنید. ولی اگه شما در جامعه دیکتاتوری زندگی میکنید و خبری از این نهادها وجود نداره، ما در قسمت‌های بعدی این رو توضیح میدیم که تو این جوامع باید چه کار کنید که این نهادها به وجود بیان. شماره 3: تک حزبی نباشید. هیچ چیز به اندازه آزادی و دموکراسی برای یک جامعه مهم نباید باشه. اگه شما طرفدار حزبی هستید و حزب شما داره بقیه گروه ها رو حذف میکنه و به بقیه گروه ها اجازه شرکت در انتخابات نمیده، برای شما باید زنگ خطر به صدا در بیاد، چون سیاسیون و احزاب و گروه ها دنبال اقتدارگرایی هستند و برای اونها اصلا دموکراسی و نظر من و شما کوچکترین اهمیتی نداره و اگه اونها انتخابات برگزار میکنن دنبال اقتدارگرایی و افزایش قدرت خودشون هستن و این اشتباهی بود که مردم در زمان آلمان نازی انجام دادن. نازی ها بعد از به قدرت رسیدن بقیه گروه ها و فعالیت اونها رو ممنوع اعلام کردند و در یک همه پرسی که در سال 1933 برگزار کردند تک حزبی شدن آلمان رو به همه پرسی گذاشتن و مردم آلمان اصلا این تصور رو نمی کردن که این انتخابات
آخرین انتخاباتی هست که در اون شرکت میکنن. نازی ها بعد از اینکه اقتدار لازم رو از انتخابات به دست آوردن دیگه انتخاباتی برگزار نکردن. پس اگه کشور شما به سمت تک حزبی شدن داره پیش میره، شما باید به شدت با حزب حاکم مقابله کنید و در انتخابات سوری که این حزب برگزار میکنه شرکت نکنید. درسته شرکت نکردن در انتخابات نمیتونه مانع از تک حزبی شدن کشور شما بشه، ولی کار رو برای حزب حاکم سخت و سخت‌تر میکنه. شماره 4، مراقب استفاده از نمادها و شعارها در جامعهتون باشید. در حکومت‌های دیکتاتوری حکومت‌ها از شعارها برای حذف مخالفانشون و همراه کردن مردم با خودشون استفاده میکنن. مثلا در شوروی استالین شعاری میداد که کارگران افرادی زحمتکش و شریف هستند. این شعار در ابتدا خیلی زیبا بود، ولی کم کم که جلو رفت این شعار به این شعار تبدیل شد که فقط کارگران افرادی شریف و زحمتکش هستند و این به این معنی بود افرادی که کارگر نیستن پس شریف نیستن و چون شریف نیستن میشه اموال اونها رو مصادره کرد. در اون زمان استالین میخواست تمام مزارع و ملی اعلام کنه، ولی زمیندارهای بزرگ مانعی بر سر این کار بودن. در پوسترهایی که در شهرها و روستاها پخش میشد زمینداران بزرگ و موفق رو به شکل خوک تصویر میکردن و این انسان زدایی باعث میشد که کم کم این تفکر به وجود بیاد که میشه به زمینداران بزرگ حمله کرد و اموال اونها رو غارت کرد و همین هم شد. کشاورزان خرد و رعایا به اربابان و زمینداران بزرگ حمله میکردند و اموال اونها رو غارت میکردند. و بعد از حذف زمینداران بزرگ استالین طرح ملی شدن تمام مزارع رو اعلام میکنه و این به این معنی بود که کشاورزان بر سر زمین ها کار میکردند و دولت محصولات اونها رو از اونها میگرفت و فقط 3 سال بعد از اجرای این طرح میلیون ها نفر در شوروی بر اثر گرسنگی به سخت‌ترین شکل جون خودشون رو از دست دادن. و یا در زمان هیتلر طرفدارای حزب نازی سنجاق سینه هایی رو به سینه می زدن که مشخص می کرد آقا اینا طرفدار حزب نازی هستن و کم کم طرفداران نازی ها به بقیه مردم که این سنجاق سینه ها رو نمی زدن خائن، وطن فروش و غیره لقب می دادن و افراد عادی که حتی طرفدار حزب نازی هم نبودن کم کم مجبور شدن از این سنجاق سینه ها استفاده کنن. ما در ویدیوی معرفی کتاب قدرت بی قدرتان نوشته واتسا هاول این موضوع توضیح دادیم که حکومت‌های توتالیته چجوری از نمادها برای تسلط به مردم و حفظ قدرت خودشون استفاده میکنن. لینکش رو تو قسمت توضیحات قرار میدم. اگه علاقه‌مند به این موضوع بودید میتونید در لینک مربوطه این ویدیو رو تماشا کنید. شماره 5، از قانونی که اخلاقی نیست پیروی نکنید. همه دیکتاتورها به یک سری افراد در قالب پلیس، قاضی و وکیل و غیره نیاز دارن که بتونن به وسیله اونها جامعه رو سرکوب کنن و جنایت‌های خودشون رو انجام بدن. در زمان هیتلر هم اگه خیلی از افراد از اعدام‌های بدون محاکمه حمایت نمی‌کردن و یا در روند رسیدگی این پرونده‌ها اختلال ایجاد می‌کردن، هیتلر هیچ وقت نمیتونست این جنایت‌ها رو انجام بده. پس همیشه سعی کنید که با شرافت زندگی کنید و از قانونی که اخلاقی نیست پیروی نکنید. شماره 6، مواظب شبه نظامی‌ها باشید. معمولا شبه نظامی‌ها در جامعه با شعار دفاع از مردم و حقوق مظلومان به صحنه میان، ولی کم کم وقتی که در ارتش و پلیس نفوذ میکنن و قدرت رو به دست میگیرن خودشون به یک دیکتاتور تمام عیار تبدیل میشن. در کوبا هم همین اتفاق افتاد. شبه نظامی‌ها ابتدا با شعار دفاع از مردم به صحنه اومدن، ولی وقتی که خودشون قدرت رو گرفتن یه دیکتاتوری جدیدی رو به وجود آوردن. پس اگه در جامعه شما شبه نظامیایی وجود دارن و گروه‌هایی که شبیه شبه نظامی هستن وجود داره، به شدت شما باید با این گروه‌ها مبارزه کنید و این گروه‌ها رو تضعیف کنید و قدرت رو از اونها بگیرید. شماره 7، اگر به واسطه شغلتون سلاح حمل میکنید خدا به دادتون برسه، چون بسیاری از جنایت هایی که در طول تاریخ انجام شده توسط پلیسان و سربازانی انجام شده که فقط میخواستن از دستورات پیروی کنن.
پس اگه میخواید که دستتون به خون بیگناهان آلوده نباشه، آمادگی نگفتن رو داشته باشید. در زمان آلمان نازی بیش از 50,000 یهودی رو در نزدیکی‌های اوکراین به قتل میرسونند و بسیاری از این قتل ها توسط پلیس آلمان انجام می شده، توسط افرادی که اصلا دلشون نمیخواست افراد بیگناه کشته بشن، ولی به اونها دستور داده شده بود و اونها جرأت نگفتن و سرپیچی از دستور نداشتن. خیلی جالبه که در معدود مواردی که این پلیس ها از کشتار مردم هم سرباز می زدن، اونها را مجازات نمی کردن. پس همیشه شرافت و وجدانتون رو فراموش نکنید و آمادگی نگفتن داشته باشید. شماره 8، رسانه‌های دولتی ذهن شما رو مسموم می‌کنند. در حکومت‌های دیکتاتوری، دیکتاتورها سعی می‌کنند به وسیله قدرت رسانه افکار جامعه رو در اختیار خودشون قرار بدن و از طرفی هم قدرت این رسانه‌ها به تعداد مخاطبینشون هست. پس اگه شما در یک حکومت دیکتاتوری زندگی میکنید، به جای دیدن رسانه‌های دولتی کتاب بخونید. حتی خوندن یک رمان و داستان توانایی ذهن شما رو برای گرفتن تصمیم درست افزایش میده و تنها راه نجات شما از دیکتاتوری خوندن کتابه. توصیه میکنم که حتما کتاب چرا ملت‌ها شکست میخورن، راه باریک آزادی و قدرت بی قدرتان رو حتما مطالعه کنید. ما در ویدیوهای قبلی خلاصه های از این کتاب ها رو براتون بیان کردیم و لینک های این ویدیوها رو تو قسمت توضیحات براتون قرار میدیم. شماره 9، مراقب اخبار دروغ باشید. خبر هم مثل کالاست و همونطور که شما برای خرید یک کالا تحقیق میکنید که تولید کنندش چه کسیه و چه ضمانت هایی هم داره، شما در مورد خبر هم باید همین کار رو انجام بدید و هر خبری رو باور نکنید. آمارها نشون میده که 78% ادعاهای سیاستمدارها دروغ بوده و سیاستمدارها سعی میکنن خودشونو یگانه منجی جامعه نشون بدن. تحقیقات نشون میده در جوامعی که مردم آمار و ارقام سیاستمدارها رو بدون چونه چرا قبول میکنن، دیکتاتوری رشد بیشتری خواهد داشت. پس تحقیق کنید و به اطرافیانتون هم آگاهی بدید. شماره 10، در گروه‌های مردمی و NGOها فعال باشید. در حکومت‌های دیکتاتوری، دیکتاتورها سعی می‌کنن که مردم با هم ارتباطی نداشته باشن و به قولی مردم رو اتمیزه می‌کنن. در این صورت اگه فردی هم اعتراضی کنه، به راحتی اون فرد رو حذف می‌کنن بدون اینکه با اعتراضی مواجه بشن. پس تا میتونید سعی کنید در این گروه‌های مردمی فعال باشید و دوستان زیادی رو برای خودتون به وجود بیارید، چون وقتی که دیکتاتورها به سراغ شما میان، افرادی باید باشن که از شما حمایت کنن. شماره 11، در مقابل نقص حریم خصوصی واکنش نشون بدید، حتی اگه این نقص حریم خصوصی برای دشمن شما اتفاق بیفته. در جامعه گروه‌ها و احزاب سعی می‌کنن با نقص حریم خصوصی افراد رو در کنترل خودشون قرار بدن. مثلا چند وقت پیش یکی از طرفداران رئیس جمهور سابق ادعایی در مورد یه خبرنگار میکنه و این فاجعه آوره برای جامعه و به قول هانا آرنت مثل این میمونه که قدرت سیاسی رو توی جامعه به یه مش اراذل اوباش بدی. شماره 12، نذارید سیاستمدارها با جملاتی مثل موقعیت حساس، امنیت ملی شما رو بازی بدن. سیاستمدارها بسیار علاقه‌مند هستند که به بهانه‌های امنیت ملی، موقعیت بحرانی، آزادی افراد جامعه رو بگیرن. در زمان آلمان نازی وقتی که مجلس آلمان آتش میگیره، حالا خیلی ها معتقد بودن که این آتش سوزی توسط خود هیتلر انجام شده، حزب نازی اعلام وضعیت فوق‌العاده میکنه و اعلام میکنه تمام آزادی های افراد جامعه تا اطلاع ثانوی ملغا هست و به این بهانه که موقعیت حساسی هست تمام مخالفین خودش رو بدون داشتن مدرک دستگیر میکنه و به زندان میندازه. و یا در روسیه وقتی یلتسین پوتین رو به عنوان جانشین خودش معرفی میکنه، پوتین فردی گمنام و با محبوبیت بسیار کمی بوده
ولی بعد از چند بمبگذاری که در مسکو انجام میشه که به احتمال زیاد کار پلیس مخفی خود روسیه بوده، پوتین به مسلمانای چچن اعلام جنگ میده و به مردم روسیه قول میده که انتقام این حوادث رو میگیره. مردم روسیه راهپیمایی میکنن و به شدت محبوبیت پوتین افزایش پیدا میکنه، طوری که در انتخابات سال 2000 پوتین برنده انتخابات میشه و به عنوان رئیس جمهور روسیه انتخاب میشه. و در سال 2002 وقتی 10 نفر در حمله به تئاتر مسکو کشته میشن، پوتین کنترل تلویزیون ملی روسیه رو به دست میگیره. در اون زمان تلویزیون ملی روسیه یک رسانه مستقل بوده و در سال 2004 وقتی به طور غیر عادی به یک مدرسه حمله میشه، پوتین فرماندهی محلی که توسط مردم انتخاب میشد و برکنار میکنه و خودش فرماندهان محلی رو انتخاب میکنه. پوتین با ایجاد وحشت ساختگی تونست کنترل دو نهاد مهم مردمی، یعنی تلویزیون ملی و فرمانداری ها رو در کنترل خودش قرار بده و این دو نهاد دیگه نمیتونستن از آزادی های مردم دفاع کنن. پس اگه در کشور شما هم حملات تروریستی انجام میشه، شما به شدت باید مراقب باشید که حکومت به بهانه امنیت آزادی های شما رو نگیره، چون ممکنه که شما آزادیتون رو از دست بدید ولی امنیت هم به دست نیارید. و نویسنده کتابش رو با این جمله تموم میکنه که تا میتونید شجاع باشید. اگر هیچ کدوم از ما آمادگی مرگ در راه آزادی رو نداشته باشیم، هممون در سایه استبداد خواهیم مرد. خیلی ممنون دوستان که این ویدیو رو تماشا کردید. این ویدیو قسمت 4 مبارزه با دیکتاتوریه و اگه به این مباحث علاقه‌مند هستید میتونید سایر قسمت‌های این مجموعه رو در پلیلیست مربوطه تماشا کنید. اگه جایی از ویدیو رو اشتباه بیان کردیم حتما بهمون تذکر بدید، چون تذکرهای شما باعث رشد ما میشه. و تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.